12 وسیله‌ای که از خریدشون پشیمون میشیم. کافیه یه دور توی اینستاگرام بزنیم تا افراد مختلفی رو ببینیم که ما رو ترغیب به خرید چیزی میکنن. خانم زیبایی که میگه با خرید سایه چشم زیباترین چشم ها رو خواهیم داشت، یا سرومی که قرار تمام مشکلات پوستی ما رو برطرف کنن. کرمی که اگه ازش استفاده کنیم قراره ما رو 10 سال جوان‌تر نشون بده. وسایل آشپزخونه‌ای که باعث میشه خوشمزه ترین غذاهای دنیا رو باش بپزیم. و این تبلیغات ادامه دارن. ما با تجربه فهمیدیم که بعضی از این وسایل کارایی که فروشنده ادعا میکنن رو ندارن، یا به اندازه‌ای که براشون پول پرداخت میکنیم برای ما مفید نیستن. پس اگه میخواین در این مورد بیشتر بدونید توی این ویدیو با ما باشید. این ویدیو رو من فاطمه و دوستم آلاله که مثل همیشه پشت دوربینه برای شما درست کردیم. از هر چیز بگم که هر کدوم از شما هر کدوم از این وسایل رو که دارین و استفاده میکنین و براتون مفید، خیلی هم عالیه. اما اگر این وسیله رو ندارین و وسوسه شدین که بخرید، این ویدیو رو با عنوان تجربه شخصی ما ببینید و گوشه ذهنتون داشته باشید. اولین وسیله بخارشور. من تحت تبلیغات ماهواره‌ای بخارشور خریدم. فکر می‌کردم مبل‌ها و کف خونم بعد از این خرید قراره همیشه از تمیزی برق بزنه. میتونم بگم که بدترین خریدی بود که تو زندگی انجام دادم. یه وسیله بزرگ و بسیار جاگیر و بسیار ناکارآمد با قیمت خیلی زیاد و مصرف برق خیلی بالا. کاری که به راحتی با یه زمینشوی ساده با صرف چند دقیقه وقت میشه انجام داد. با این وسیله تبدیل شده به یک کار سخت که نتیجه هم چندان رضایت بخش نیست. فکر کنید که چه جای زیادی توی خونه اشغال میکرد، چون به جز خود دستگاه اصلی کلی وسیله جانبی هم داشت. یه خاطره هم با این دستگاه دارم. یه روز یکی از همکارانم میگفت خانمم گفته من بخارشور میخوام و هر چی که بهش میگم به درد نمیخوره قبول نمیکنه، چیکار کنم؟ بهش گفتم من دستگاهمو به شما قرض میدم، ببر، اگه ایشون خوشش اومد براشون بخر، ولی مطمئنم که خوشش نمیاد. دقیقا همین اتفاق افتاد. این خانم اصلا از دستگاه خوشش نیامد و از خریدش منصرف شد. همکارم هم کلی منو دعا کرد. خوشبختانه تبلیغات این دستگاه خیلی نسبت به قبل کمتر شده. این روزها تبلیغات برای دستگاه هواپز خیلی زیاده. قراره هممون با استفاده از این دستگاه غذای سالم بخوریم و لاغر بشیم. اما واقعیت چیز دیگه ایه. باید اعتراف کنم که بعضی از غذاها توی این دستگاه خوشمزه و خوب میشن. اما سوال اینه که پرداخت این قیمت برای این دستگاه آیا ارزش داره؟ جواب من نه هست. اگه جای کافی توی آشپزخونه‌تون دارید و کسی بهتون این دستگاه رو کادو داده خوبه، اما خودتون هرگز نخریدش. باید بگم این دستگاه با جایی که اشغال میکرد، با قیمتی که داره، با دردسری که برای تمیز کردن داره، یه زمان طولانی که برای پخت صرف میکنه، به هیچ عنوان ارزش خرید نداره. اگه تا حالا نخریدین مواظب باشید که گول نخورید. بعد از چند بار استفاده دیگه براتون قابل استفاده نیست. اگه کیک و نون میپزید و آب میوه میخورید، وسیله غذاساز میتونه برای شما مفید باشه. این دستگاه هم چون قطعات جانبی زیادی داره، جای زیادی توی کابینت میگیره. سر هم کردن و شستن قطعات حوصله و وقت زیادی میخواد. من قراره هر چیزی رو که خرد کنم یا رنده کنم ترجیح میدم از همون رنده و چاقو استفاده کنم، چون با اینکه میشه قطعات دستگاه رو توی ظرفشویی گذاشت، با این حال از نظر من استفاده از رنده و چاقو راحت تره. حتما قبل از خرید این دستگاه نسبتا گرون بررسی کنید که به اندازه مبلغی که پرداخت میکنید این وسیله براتون مفید باشه، وگرنه بعداً از خریدش پشیمون خواهید شد. باید بگم که من هر روزم برای خرید جارو رباتیک وسوسه میشم و خوشحالم که تا حالا مقاومت کردم. این دستگاه وسیله خوبیه، اما باید بگم اولین موضوع قیمت خیلی زیاد این دستگاه هست. اگه خونه شما کوچیکه اصلا ارزش خرید کردن نداره، چون دقیقاً در عرض 10 دقیقه یا کمتر میتونید با کیفیت بهتری خونتون رو تمیز کنید. اگر حیوان خونگی دارید و خونتون بزرگه و مشکلی با پرداخت قیمت زیاد این دستگاه ندارید، میشه گفت خرید بدی میتونه براتون نباشه. اما در غیر این صورت، در ضمن اینکه به یاد داشته باشید لازم حداقل هفته یه بار خودتون خونتون رو جارو بکشید، چون که به هر صورت اون یه جاهای خاصی رو نمیتونه تمیز کنه. من جدیداً از این زاویه هم به این قضیه نگاه میکنم که میشه جارو کشیدن رو هم فعالیت در نظر گرفت. توی دنیای شلوغ این روزها که فرصت ورزش کمتره، کوچکترین فعالیتی میشه استقبال کرد. پولتون رو توی جیبتون نگه دارید و خونتون رو خودتون جارو کنید و مطمئن باشین فایدهش برای بدنتون و خودتون سلامتیتون بیشتره و پشیمون هم نخواهید شد.
تمام برندهای گوشی مرتب گوشی جدید تولید میکنن و کلی تبلیغات مختلف برای گوشی جدید میکنن. واقعیت اینه که تغییرات این گوشی ها برای یک مصرف کننده عادی مهم نیست. مثلا سرعت بیشتر با عکس بهتر یا حافظه خیلی زیادتر. حتما اینها خیلی خوبن ولی مطمئن باشید تفاوتی توی زندگی شما ایجاد نمیکنن. یکم سرعت بیشتر برای مصرف شخصی یا مصرف عادی اهمیتی نداره. من فکر میکنم زمانی باید گوشی رو عوض کرد که گوشی قدیمی دچار مشکل شده و دردسر ایجاد میکنه. گول تبلیغات رو نخورید و خودتون رو هر سال برای خرید گوشی جدید به زحمت نندازید، وگرنه مبلغ زیادی که پرداخت کردید باعث میشه که در آینده پشیمون بشید. هر سال لوازم‌آرایش جدید با کارکردهای جدید میاد که مدعیاً شما رو زیباتر میکنن و جوری تبلیغ میکنن که آدم احساس میکنه بدون اونها زشت‌ترینه و با خریدش میتونه زیباترین بشه. مثلا پرایمر و پودر فیکس برای پوست خشک اصلا لازم نیست. پرایمر پوست خشک همون مرطوب کننده است، ولی بیوتی بلاگرها اینو جوری تبلیغ میکنن که هر کس اینا رو ببینه فکر میکنه که مجبور ازشون استفاده کنه. یا مثلا هایلایتر، برای هر نوع آرایشی هایلایتر لازم نیست. دقت کنیم که گول تبلیغات رو نخوریم. ممکنه که خانم بلاگری که داره تبلیغ فلان پرایمر رو میکنه پوست پرتقالی داشته باشه و پرایمر براش مناسب باشه. سعی کنیم از لوازم آرایش همیشگیمون استفاده کنیم و سراغ لوازم آرایش جدید نریم مگه اینکه مطمئن باشیم برای ما کاراست، وگرنه ما پرداخت کلی هزینه وسیله بی استفاده برامون میاره که پشیمونی برامون به بار میاره. اگر یه روتین پوستی دارید که برای شما خوب کار میکنه همون رو ادامه بدید و تکرار کنید و گول تبلیغات رو نخورید. قرار نیست کرم ها و سرم های جدید براتون معجزه کنن. اگر تصمیم دارید عوضشون کنید قبلش حسابی تحقیق کنید. ممکنه محصولات پوستی جدید آلرژی داشته باشید و دچار مشکل بشید. کرم ها و سرم ها رو تا قطره آخر استفاده کنید، بعد اونها رو بخرید. اگه مشکل پوستی جدی دارید حتما به پزشک مراجعه کنید و فکر نکنید با خرید سرم جدید مشکلتون برطرف میشه. خیلی از ما برای اینکه حالمون خوب بشه یا تفریح کنیم میریم لباس میخریم، در حالی که خرید لباس باید برای رفع نیاز باشه. باید با برنامه ریزی باشه. اگر لباس رو فقط برای تفریح بخرید مطمئن باشید که از خریدش پشیمون خواهید شد. ویدیو ما برای خرید بهتر رو از دست ندید. لینکش رو میذارم که ببینید تا برای خرید بهتر بهتون بتونه کمک کنه. وقتی که قابلمه میخرید لازم نیست که یه ست کامل بخرید. هر خانواده‌ای بنا به تعداد نفرات و رفت آمدش یه نیازهای خاصی داره. اول نیازها رو بشناسید، بعد خرید کنید. مثلا وقتی چاقو میخرید لزومی نداره که ست کامل مثلا 6 تاییش رو بخرید. اگر با 2 تا سایز چاقو کارتون راه میفته فعلا فقط همون 2 تا رو بخرید. کار کردن توی آشپزخونه با لوازم زیاد نه تنها راحت نیست بلکه باعث سردرگمی میشه. مواظب باشید با خرید ست‌های آشپزخونه دچار پشیمونی نشید. خرید لوازم تزئینی منزل از نقطه ضعف‌های من بود که کلی روش کار کردم تا درست بشه. در مورد تزئینات خونه نمیتونستم مقاومت کنم. توی تزئینات خونه هر روز چیز جدیدی مد میشه و من اگه از چیزی خوشم میومد میخریدمش. بعد از زمان کوتاهی پشیمون میشدم. سعی کردم وقت بذارم و لوازمی پیدا کنم که خیلی دوست داشته باشم و در عین حال همه با هم هماهنگ باشن. این موضوع باعث شد تا از اکسسوری‌های خونه رضایت داشته باشم و زمانی که چیزی مد میشه اون رو نخرم. معمولاً چند تا اکسسوری رو برمی‌دارم و با جابجا کردنشون تنوع ایجاد میکنم و اینطوری دلم لوازم جدید نمیخواد. شما هر سال برای سفره 7 سنتون ظروف جدید میخرید؟ من که دیگه این کار رو نمیکنم. از ظروف توی خونه استفاده میکنم و سعی میکنم خلاقیت داشته باشم تا مجبور نباشم ظروف جدید بخرم. مثلا امسال از سبدهایی که توی کشو استفاده میکردم به عنوان ظروف 7 سین استفاده کردم. یا مثلا برای یلدا میشه خوردنی ها رو خیلی زیبا چید و از همون ظروف همیشگی استفاده کرد. یعنی توی چیدمان تغییر ایجاد کرد نه ظروف. اگر برای ظروف مناسبتی هزینه زیادی کرده باشید مطمئن باشید که بعداً پشیمون خواهید شد. به نظر من 2 ست ملافه برای هر تخت میتونه کافی باشه. قبلا من یه قسمت بزرگی از کمدمو برای ملافه ها و حوله ها اشغال میکردم. 2 حوله برای هر نفر و در صورت لزوم یه حوله مسافرتی برای یه نفر کافیه.
بیشتر از این فقط باعث میشه فضا گرفته بشه و اصلا کاربرد نداشته باشه. سعی کنین وقتی ملافه جدیدی رو میخرید زمان بیرون انداختن ملافه قبلی رسیده باشه. همون قانون وان این وان اوت که توی ویدیو کمد کارا هم در موردش صحبت کردیم و لینک اون ویدیو رو براتون میذارم که اگر دوست داشتید ببینید. در مورد ملافه و حوله هم کاربرد داره. برای شما هم پیش اومده که از خرید وسیله پشیمون بشید؟ اگه هست با من و بقیه دوستان در میون بذارید تا با کمک هم خریدای اشتباهمون رو کم کنیم. من از طرف خودم و دوستم آلاله از اینکه تا اینجا ویدیو ما رو دیدین ازتون تشکر میکنم. اگر ویدیو رو دوست داشتین لایک کنین، کانال ما رو سابسکرایب کنین و ما رو با دوستانتون معرفی کنین.